دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمعی صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. خندید و صدای خندش انگار دلهرمو بیشتر کرد. سرخوش سوار ماشین شد و رو به مردی که پشت سرم بود گفت: کمکش کن سوار شه. با گریه و زاری سوار ماشین شدم. دلم آتیش گرفته بود. فکر این که چه بلایی سر محمودم اومده داشت منو به مرز جنون میرسون. ماشین از کوچه پس کوچه های تنگ و باریک گذشت و وارد جاده اصلی شد. تمام تنم درد میکرد و فکر این که اون لحظه محمودم کجا بود داشت دیوونم میکرد. همش با خودم میگفتم نکنه حاجی جون محمودو بگیره. اگه بلایی سر محمودم میومد من دق میکردم از غصه. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که یهو ماشین از یه جایی به بعد با دستور حاجی منحرف شد تو جاده خاکی. داشتیم جایی میرفتیم که شک نداشتم به عمرم نرفتم و ندیدم. چسبیده بودم به در و تو این فکر بودم که در رو باز کنم و خودم رو پرت کنم. اما صدق سر حاجی که کنارم نشسته بود و دستم رو سفت گرفته بود همچین کاری غیر ممکن بود. کمی بعد ماشین پشت تپه بزرگی نگه داشت. حاجی رو به رانندش کرد و گفت: اطرافو خوب بگرد کسی این اطراف نباشه. تیمورم که اومد بگو همین اطراف باشه تا کار من تموم شه. بعد مچ دستمو گرفت و کشیدم از ماشین بیرون. اونقدر ضعف کرده بودم که جون مخالفت باهاشو نداشتم. کشون منو برد پشت تپه. اونور تپه تا چشکار میکرد زمین خشک و بایر بود و ما هم اونقدر از جاده اصلی دور شده بودیم که حتی اگه جیغم میکشیدم صدام به گوش کسی نمیرسید. پشت تپه رو کنده بودن، انگار که بخوان به آب برسن. یه دایره بزرگ، شاید به قطر کمتر از 1 متر. با دیدنش لرز افتاد به جونم. حاجی از پشت سر هلم داد سمت چاله‌ای که کنده بودن. ترسیده به سختی خودم رو نگه داشتم و گفتم: چی کار میکنی؟ میخوای چه بلایی سرم بیاری؟ حاجی اشاره‌ای به آدماش کرد. 2 مرد قوی هیکل بازومو گرفتن و بی توجه به تقلا کردنم هلم دادن تو چایی که عمقش درست اندازه قدم بود. ترس کل وجودمو گرفت. وقتی یکی از مردا کتفمو محکم گرفت تا حرکت نکنم و مرد دوم با بیل مشغول ریختن خاک توی چاه شد، شروع کردم به جیغ زدن و تقلا کردن. چنگ زدم به دست مردی که تلاش میکرد ثابت نگهم داره. داشتن چه بلایی سرم می آوردن. حاجی اما خونسرد روبروم ایستاده بود و پیپ میکشید و خیره بود تو چشمام. جوری خونسرد بود که انگار نه انگار یه آدم جلوی روش داشت زنده از بین میرفت. خاک لحظه به لحظه بالاتر می اومد، جوری که دیگه نیاز نبود کتف و دستمو بگیرن. کل تنمون زیر بود و فشار عجیبی بهم می اومد. قفسه سینم درد می‌کرد و نفس کشیدن واسم سخت شده بود. اونقدر گریه کرده بودم که دیگه نای التماس کردنم نداشتم. حاجی هم خونسرد ایستاده بود روبروم و خیره نگام می‌کرد. انگار هرچی بیشتر گریه می‌کردم و التماسش می‌کردم بیشتر لذت می‌برد. هوا رفته داشت تاریک می‌شد وقتی حاجی بالاخره روزه سکوتش رو شکست و نزدیکم شد. جلوم زانو زد و خوب به صورتم نگاه کرد و گفت: از کی نقشه داشتی واسه دور زدن من؟ موقعی که داشتم سر تا پاتو طلا میگرفتم با این پسر ریخته بودی رو هم؟ اینو گفت و صداش آورد پایین‌تر. واسه همینم وقتی میخواستم لمست کنم تن و بدنت میلرزید، چون دست خورده این مردک بودی. سیلی محکمی نثارم کرد، جوری که گوشم زنگ خورد و برای لحظه‌ای حس کردم هیچی نمیشنوم. چند ثانیه‌ای طول کشید تا تونستم کمی به خودم مسلط بشم. حاجی با بیرحمی چنگی به موهام زد و سرمو آورد بالا. جلوی من خودتو به مظلومیت و پاکی میزدی؟ اون وقت با اون مردک بی همه چیز بودی و به ریش من میخندیدی؟ اینو گفت و بعد فریاد کشید: من حتی نمیخواستم نوک انگشت نامحرم بهت بخوره. اون وقت توی هر جایی با اون مردک بودی، محرم من بودی و با اون بودی. جیغ کشیدم و گفتم: محرم تو نبودم. من هیچ وقت محرم تو نبودم. دست از سرم بردار. من بله نگفتم بهت. به جان بله گفتن. من محرمت نبودم. با صدای بلندی خندید و گفت: دختر ساده احمق. با این حرفا خامت کرد. وعده چی داد بهت که چشم بستی رو تموم ثروتی که میخواستم به پات بریزم؟ از اون همه پول گذشتی تا بیای توی سگدونی زندگی کنی؟ لایق این بودی؟ حقیق کنان گفتم: چه بلایی سر محمود آوردی؟ چی کارش کردی؟ نعیمه بفهمه دست به پسرش خورده ازت نمیگذره. حتی خانم ازت نمیگذره. تو رو خدا بذارون بره. حاجی پیپش رو روشن کرد و با تمسخر نگام کرد. محمود تموم شد مهجبین. جوری از روی زمین محوش کردم که انگار هیچ وقت وجود نداشته. تاوان کسی که به من نارو بزنه همینه.
دادم جوری از بینش ببرن که حتی لباس تنشم ازش باقی نمونه. از تصور بلایی که میگفت سر محمود آورده ضربان قلبم بالا رفت. جیغ کشیدم و التماسش کردم تو رو روح پسرات بگذر ازش. خطا رو من کردم. تاوانش رو از من بگیر. اصلا جون منو بگیر. فقط کاری به کار اون نداشته باش. عصبانی تر از قبل گفت یعنی اینقدر دوستش داری که حاضری جونتو فداش کنی؟ و دوباره فریاد زد میخوای جون بیارزش تو فدای فاسقت کنی؟ اینو میخوای؟ با گریه گفتم آره، میخوام جونمو فدای مردی کنم که قلبم ذره ذره وجودم برای اون میتپه. باور کنی یا نکنی من محمودو دوست دارم. از تو هم بدم میاد. متنفرم ازت. تو چطور تونستی دست رو دختری بذاری که هم سن نبته؟ دستش از کنار گردنم شل شد و با دقت نگام کرد. جون محمودو میبخشم. البته که حالا باید اسیر دستم باشه. اما میتونم جون بیارزششو ببخشم. فقط به یه شرط. با تعجب نگاش کردم. این مرد اگر اراده میکرد به هر چیزی که میخواست میرسید. حالا چی از من میخواست که در قبالش میخواست جون محمودمو ببخشه؟ بعد از مکث کوتاهی گفت میبرمت امارت خان. تو ضربه بزرگی به من زدی. جوری که تا ابد اسم من سر زبون پیر و جوون اون ده هست. طلا در از خوشحال از این که من همچین ضربه‌ای خوردم. برای همینم قطعاً با روی باز از تو پذیرایی میکنه. میخوام بری امارت خان. میخوام جوری به طلا نزدیک بشی که بشی ندیمه شخصیش. میخوام اون زن تمام رازهای زندگیشو بهت بگه. بعد از اون چیزی ازت میخوام که اگه انجامش ندی جلوی چشمت محمودو از بین میبرم. اونم جوری که تا آخر اون فراموش نکنی. حقیق کنان گفتم از کجا بدونم محمودم الان زنده است؟ از کجا معلوم بعدم پشیمون نشی از شرطی که گذاشتی؟ خندید و شونه‌ای بالا انداخت. مجبوری باورم کنی دختر جون. به هر حال من که غریبه نیستم. انگار یادت رفته. شوهر خواهرتم. به خاطر مهسا هم که شده سعی میکنم تاوان سنگینی ازت نگیرم. بعدم خنده کریهی نشون روی لباشو چشمکی زد و گفت هرچی تو چموش بودی خواهر سر به راه و آرومه. راستی؟ خبر داری قراره به زودی خاله بشی؟ وحشت زده نگاش کردم. مهسای بیچاره سنی نداشت. اون موقع که من از ده فرار کردم تازه چند ماه بود که ماها نمیشد. حاجی سر پای ایستاد و گفت به هر حال من شرطمو گفتم. هر کی جای من بود بعد اون همه آبروریزی و بریز و بپاشه بی نتیجه تو حیات همون سگدونی که بودی از بینت میبرد. منتها من دارم باهات سازش میکنم. ولی خب بعد از این باید کنیز حلقه به گوش من باشی. میفهمی؟ یعنی گفتم بمیر میمیری. گفتم از بین ببر از بین میبری. این وسط بفهمم داری واسم زیر و رو میکشی یا داری با هم بازی میکنی. بی معطلی جسم بیجون عشق تو میندازم جلوی پات که تا قیامت داغش به دلت بمونه. اینو گفت و پشتشو کرد و با خون سردی ازم دور شد. هر چقدرم التماسش کردم به سمتم بر نگشت. منم اونقدر جیغ زده بودم و التماسش کرده بودم که حتی جونی برای بازنگه داشتن چشمام نداشتم. هوا تاریک شده بود و جز صدای زوزه گرگ و شغال صدای دیگه‌ای به گوشم نمی‌رسید. صدای ماشین حاجی رو بعد از رفتن شنیده بودم و شک نداشتم که تو اون بیابون تنها بودم. نمیدونم چقدر زمان گذشت. حس می‌کردم دارم از حال میرم. چشمم از شدت و ضعف و ترس داشت روی هم میافتاد و مقاومت من دیگه فایده‌ای نداشت. با خودم گفتم اصلا بذار از بین برم. وقتی محمود نباشه زندگی رو میخوام چیکار؟ چش روی هم گذاشتم و دیگه نفهمیدم چی شد. نمیدونم چقدر بیهوش بودم. اما با حس حرکت‌های نانواری چش باز کردم. خیره شدم به سقف بالای سرم و سعی کردم به خاطر بیارم چه اتفاقی افتاده و من چرا روی صندلی ماشین دراز کشیدم و تمام تنم درد میکنه. کمی که گذشت تازه یادم اومد. با یادآوری اتفاقات سعی کردم از جا بلند شم و بشینم. اما از درد توانش رو نداشتم. حاجی کنار راننده نشسته بود و با شنیدن صدای ناله من به سمت عقب برگشت. به هر سختی بود بلند شدم و نشستم. حاجی نیشخندی زد و گفت سگ جونتر از اونی هستی که فکرشو میکردم. سرم گیج میرفت و چشمام بی اختیار بسته میشد. ناله‌ای کردم و گفتم محمودم کجاست؟ منو کجا میبرید؟ خیلی خونسرد گفت تو دیگه چقدر وقیحی که هنوز سراغ اون مردکو میگیری. داریم میریم ده امارت خان. و به سمتم برگشت و ادامه داد به نظرت نعیمه بفهمه با حسابانی مرگ پسرشی باهات چی کار میکنه؟ وحشت زده گفتم اما تو گفتی محمود زنده است. ابرویی بالا انداخت. من به تو گفتم محمود زنده است، اما به نعیمه به اون هیچی نگفتم. به هر حال اونم مادره، حق داره نگران پسرش باشه. اصلا من بهش بگم محمود زنده است
فکر کردی تا بچه‌شو نبینه باورش میشه؟ قلبم تون تون میزد و کل تنم میلرزید. حاجی با جدیت ادامه داد: لازمه نعیمه ازت کینه داشته باشه. لازمه همه اهل اون عمارت فکر کنم من به خاطر فرار تو محمودو سر به نیست کردم. هر چقدر کینه و نفرت نعیمه از تو بیشتر باشه، طلا بیشتر بهت نزدیک میشه. وحشت زده از افکار شوم حاجی گفتم: اما نعیمه خاتون منو زنده نمیذاره. نترس، تو یه حامی قوی تو اون عمارت داری. طلا برای دیدن ذلت و خواری نعیمه خیلی کارا کرده. البته که برای زجر دادنش به تو بها میده. ما هم همینو میخوایم دیگه. درسته؟ هر چقدر نعیمه از تو بیزارتر بشه، علاقه طلا به تو بیشتر میشه. اون وقت شاید برای درآوردن حرص نعیمه تو رو ندیمه خودش کنه. البته امیدوارم. گفتم: من نمیرم خونه خان. تو چایی که کندی نمیرم. نه. اصلا منو ول کن تو همین جاده. بذار برم هر جا که دلم میخواد. یا منو ببر پیش خونه بادم. آقا جون و برادرام نمیذارم من برم خونه خان. به سمتم برگشت و نگاه پرمعنایی به هم انداخت. خیلی خوب. تو اینو میخوای؟ باشه. میبرمت. نفسم به شماره افتاده بود. ترس اینکه خانواده‌ام منو قبول نکنن کل وجودمو گرفته بود. وارد آبادی خودمون که شدیم حس کردم سالیان ساله از اون آبادی دور شدم. ماشین حاجی جلوی در خونمون نگه داشت. امید داشتم حرف محمود درست باشه و اونا برگشته باشنده. امید داشتم آقام از خطای من گذشته باشه و منو قبول کنه. راننده در خونه رو زد و حاجی بازوی منو گرفت و از ماشین پیادم کرد. به زور روی پاهام ایستاده بودم. کمی بعد در خونه باز شد. اول چشمم به آقام افتاد و پشتبندش بهروز. تا منو دیدن راننده ی حاجی رو کنار زدن و هر دو به سمتم حمله ور شدن. حاجی هم به عمد رهام کرد. محکم زمین خوردم و اولین لگدو از آقام خوردم. بدتر از آقام اما بهروز بود. با بیرحمی به جونم افتاد و گفت: زنی که یه هر جایی. واسه چی برگشتی؟ مگه با فاسقت فرار نکرده بودی؟ برگشتی چی کار؟ اومدی دوباره اسم ما رو بندازی سر زبونا، نتونیم سر بالا بگیریم. همین الانش هم نمیتونیم. گم شو برو از اینجا. حقیق کنن مچ پای آقامو گرفتم و با گریه گفتم: غلط کردم آقا جون. غلط کردم. تو رو خدا ببخش منو. هر کاری بگی میکنم، کلفتی تو میکنم. فقط بذار برگردم تو این خونه. آقام با بیرحمی پاشو عقب کشید رو به حاجی گفت: اختیارش با خودت حاجی. میخوای از بینش ببری یا هر بلایی دلت میخواد سرش بیاری، مختاری. فقط هر کاری میکنی بکن که من چشمم دیگه بهش نیفته. چون من دیگه دختری به اسم مهجبین ندارم. همون روزی که چشم بس روی خانواده‌شو با اون مرده که از خدا بی خبر فرار کرد، واسه من مرد. تموم شد و رفت. و توفی انداخت روم و پشتشو کرد به من. گریم شدت گرفت و التماسام به اوج رسید. حس می‌کردم با اون ضربات دندونم لغ شده و دهنم زخمی. من خطا کرده بودم. بدترین گناهو مرتکب شده بودم. اما با این وجود فکر نمی‌کردم که آقام انقدر بیرحم باشه. فکر نمی‌کردم قیدمو بزنه و منو به حاجی بسپره. آقام که دید دست از التماس کردن نمی‌کشم، خواست دوباره به سمتم حمله کنه که حاجی مانعش شد. باقی حسابش با منه. کاریش نداشته باش. بهروز لگد دیگه‌ای به هم زد و با حرص گفت: اگه حاجی نبود خودم همینجا چالت می‌کردم. گورتو گم کن و فراموش کن خانواده‌ای داری. همونطوری که ما هر جا نشستیم گفتیم تو مردی. حاجی زیر بازومو گرفت و بلندم کرد. تشری به مردمی که دورمون جمع شده بودن زد و هلم داد سمت ماشین. نگاهم خیره به در خونه‌ای بود که روزی خونم بود و حالا برون بسته شده بود. انگار بین مرگ و رفتن به خونه خان و گوش دادن به شرط و شروط حاجی مجبور بودم یکی رو انتخاب کنم. حاجی هلم داد تو ماشین و درو بست و خودش هم سوار شد و از رانندش خواست بره سمت خونه خان. کمی که از خونه دور شدیم با جدیت گفت: این آخرین فرصتیه که برای نجات جون فاسقت بهت میدم. اگه به حرفم گوش کنی و هر چی ازت میخوام و بهم بدی، تار مویی از سر اون مردک کم نمیشه. اما اگه بخوای بازی در بیاری، از خونه خان فرار کنی یا حقیقتو بهشون بگی، شک نکن محمود طلوع صبح فرداشو نمیبینه. نعیمه باید خیال کنه پسرش مرده. همه باید خیال کنن با اسبانی مرگ محمود عشق ممنوعش به تو بوده. چیزی غیر از این بگی خودم زبونتو کوتاه میکنم. بعدم با خونسردی ادامه داد: دیدی هیچ کس نمیخوادت. دیدی اگه من نباشم همین آقا جونه چالت میکنه. برو به جون من دعا کن دختر. به جون مردی که از هجرش فرار کردی دعا کن، چون همین الان 10 نفر منتظرن تو به چنگشون بیفتی تا از بینت ببرن. نالیدم. محمودم کجاست؟ من تا محمودم رو نبینم هیچ کاری نمی کنم. هر بلایی هم دلتون میخواد سرم بیارید. حاجی با این حرفم یهو عین شیر زخمی به هم حمله کرد و
موهامو تو چنگش گرفت و سرمو نزدیک سرش برد و گفت اگه دوست داری محمودو ببینی حرفی نیست. تا ظهر میگم جسم بیجونشو بندازن جلوی پای نعیمه. چطوره؟ از ترس اینکه واقعا همچین بلایی سر محمود بیاره به سکسکه افتادم. حاجی برای آخرین بار با جدیت گفت دیگه این حرف و شرطمو تکرار نمی‌کنم. میری خونه خان، یعنی خودم میبرمت. از خان میخوام به عنوان تنبیه تو رو به عنوان کلفتش قبول کنه. خان در مورد سرنوشت محمود به من اختیار تام داده. منم جلوی همه میگم محمود حین فرار کردن زمین خورده و مرده. یه قبرم میذارم جلوی نعیمه تا جون داره بالاش گریه و زاری کنه. تو هم میمونی تو خونه خان کلفتی میکنی تا قدر عافیت بدونی. به طلا نزدیک میشی، یارو هم صحبتش میشی. جوری رفتار میکنی که انگار از نعیمه متنفری. انگار دلت میخواد جونشو بگیری. حتی تلاش میکنی راهی جلوی طلا بذاری تا نعیمه رو از چشم خان بندازه. جوری به طلا نزدیک میشی تا هر راز مگویی رو کف دستت بذاره. تو این مدت هم هر زمان کار تموم شد خودم یکی رو میفرستم سراغه تا پیغاممو بهت برسونه. شاید روزی ازت خواستم کاری رو برام انجام بدی. کاری که اگه درست انجامش بدی بهت قول میدم بعدش دستتو بذارم تو دست محمود و بذارم زندگیتونو بکنید. جمله آخرش انگار جون دوباره‌ای بهم داد که گفتم چه کاری؟ با نفرت گفت باید ببینم برای رسیدن به اون مردک چه کارایی از دستت برمیاد. ماشین جلوی در عمارت اربابی نگه داشت. از دور نعیمه رو دیدم که ماتم زده لب حوض نشسته بود و دخترش هم بالای سرش بود. به سختی آب دهنم و قورت دادم و گفتم نعیمه خاتون میدونه که محمود گیر افتاده؟ حاجی مرموز خندید. بله، خبرای بد زود میرسه. ترسیده گفتم خب اگه شنیده باشه که منو زنده نمیذاره. نترس. نعیمه ممکنه بزنتت، اما جرأت از بین بردن تو نداره. برای آخرین بار حاجی سفارششو کرد و گفت دیگه تکرار نمیکنم. باید به طلا نزدیک بشی. جوری که بشی انیس و مونسش. کوچکترین خطات تقاصش میشه جون فاسقت. اینو گفت و از ماشین پیادم کرد. تموم تنم درد میکرد. یه روز از آخرین وعده غذاییم گذشته بود و اونقدر زده بودنم که تمام جونم درد میکرد. نعیمه از دور که منو دید از جا بلند شد. دست دخترش رو پس زد و با قدمای لرزون به هم نزدیک شد. حاجی هلم داد جلو. ترس کل وجودمو گرفته بود. صدای ضربان قلبم تو گوشم پیچیده بود و نفسام به شماره افتاده بود. نعیمه خاتون به هم نزدیک شد. چشماش سرخ بود و رنگش شده بود عین گچ دیوار. چنگی به بازوم زد و نالید بچم کو؟ محمودم کجاست؟ چی کارش کردی؟ حاجی با سردی گفت بهت گفته بودم نعیمه خاتون. گفته بودم تاوان نارو زدم به من چیه. بهت گفتم پیداش کن و تحویلم بده تا کاری بهش نداشته باشم. منتها تو هم کاری نکردی. تصمیم گرفتی پسرتو مخفی کنی. البته که من کاریش نداشتم. خودش باعث مرگش شد. نعیمه خاتون وحشت زده دستمو رها کرد و برای لحظه‌ای انگار نفس کشیدن رو هم فراموش کرد و قدمی به عقب برداشت. ترسیدم بلایی سرش بیاد. خواستم دهنم باز کنم و حقیقتو بگم که حاجی سفت بازومو گرفت و زیر گوشم گفت کافیه امتحانش کنی. بعدش واقعا جسم بیجونش میفته وسط این عمارت. گریم شدت گرفت. نعیمه خاتون با صدایی که انگار از ته چاه در میومد گفت دروغه. محمودم کجاست؟ بچه‌مو چیکار کردی؟ خدا ازت نگذره حاج مظفر. با بچه یتیم من چیکار کردی؟ و به سمت حاجی حمله ور شد. چنگی به صورت حاجی زد و جیغ کشید نابودت میکنم. اگه تار موی از سر بچم کم کرده باشی بلایی سرت میارم، اون سرش ناپیدا. حاجی عقب کشید و گفت خوددار باش نعیمه خاتون، خوددار باش. یادت که نرفته چه کارایی از من برمیاد. اراده کنم این خونه رو با اهلش با خاک یکی میکنم. پس بفهم که جلوت ایستاده. بی حرمتی تو میذارم به پای داغدار بودنت. مادری جوون از دست دادی. حق داری. نعیمه خاتون خواست دوباره حمله کنه سمتش که صدای خان به گوش رسید. از پشت سر همراه طلا خاتون داشتن می اومدن. خان بازوی نعیمه رو گرفت و عقب کشیدش و با غیظ گفت چی کار میکنی نعیمه؟ نعیمه خاتون با دوزانو روی زمین افتاد و با گریه گفت حلالت نمیکنم اگه حق منو از این مرد نگیری. بچه منو از بین برده. محمودمو از بین برده. باید تقاص بده خان، وگرنه به خداوندی خدا قسم یه بلایی سر خودم میارم. خانم با بیرحمیه تموم گفت جمع کن خودتو زنی که هیچ میفهمی پسرت چی کار کرده. اگه برگشته بود خودم خلاصش میکردم، چون نمیخواستم انگ ناموس دزدی رو پیشونیم بمونه. پسرت آبروی ما رو برده. ناموس حاجی رو دزدیده و نزدیک به 2 سال جایی مخفی شده.
اون وقت چه انتظاری داشتی از این مرد؟ بره دستبوسی دزد ناموسش؟ گریه نعیم خاتون شدت گرفت. گریه می‌کرد و حاجی رو نفرین می‌کرد. منو نفرین می‌کرد و میگفت داغ به دلم میذاره که داغ به دلش گذاشتم. من داشتم دق می‌کردم از دیدن حال روزش. حاجی اما عین خیالش نبود. فشاری به بازوی من که پشتش قایم شده بودم آورد و هلم داد جلو. اشاره‌ای به خان کرد و گفت من به حرمت نون و نمکی که با هم خورده بودیم نخواستم جون پسر خوندتو بگیرم. وگرنه خودت بهتر از من میدونی که با دزد ناموس چی کار میکنم. ولی خب وقتی پیداش کردم ترسیده بود. اونقدر ترسیده بود که هول کرد و خواست فرار کنه. تو محل کارش بود. حین فرار کردم پاش گیر کرد و افتاد زمین و سرش خورده یکی از همون وسایل سنگینی که مربوط به تعمیر ماشین بود. بعدش هم همونجا درجا تموم کرد. انگار سرش ضربه دیده بود. نعیم خاتون جیغی کشید و شروع کرد به سر و صورت خودش کوبیدن. ندیمش رو چند تا از خدمه به سمتش اومدن و تلاش کردن آرومش کنن. دلم براش میسوخت، اما جرئت نداشتم حقیقتو بهش بگم. هرچند خودمم نمیدونستم که محمود واقعا زنده است یا حاجی میخواد از من سوء استفاده کنه و به دروغ بهم گفته که زنده است تا من گوش به فرمانش باشم. هاجر ندیمی شخصی نعیم خاتون به سختی بلندش کرد و کشون بردش سمت نشیمن. خان نگاه تندی به من انداخت و گفت این دختره رو آوردی اینجا چیکار حاجی؟ نیم نگاهی به نعیم خاتون که هنوز صدای گریه و التماسش میومد انداخت و گفت جسم بیجون بچه‌ش کو؟ حداقل اونو بیار شاید آروم بگیره. حاجی مکسی کرد و بعد گفت مجبور شدیم خاکش کنیم. یعنی اگه پای آژانا به ماجرا باز میشد درد سر درست میشد. واسه همین مجبور شدم خاکش کنم. خان با تردید گفت کی پیداشون کردی؟ کجا بودن؟ حاجی نیم نگاهی به من انداخت. 3 روز قبل تهران بودن. نمیشد جسم بیجونش رو سوار ماشین کنم بیارم اینجا. واسه همین همونجا خاکش کردیم. اگه زنت میخواد سر خاک بچهش بره میتونم آدرس مزارش رو بهت بدم. داشت دروغ میگفت. از روزی که حاجی ما رو پیدا کرده بود 1 روز گذشته بود. 1 روزی که به اندازه 100 سال بهم گذشته بود. حاجی منو هل داد جلو و رو به طلا خاتون گفت هر بلایی میخوای سر این دختر بیار. نخواستم دستم به خونه هرزه لجنی عینی نالوده بشه. ننه بابای خودشم نخواستنش. میخوای خلاصش کنی، میخوای بذار بمونه و کلفتی کنه تا جونش در بیاد. اینقدر بمونه و بشوره و بسابه که موهاشم رنگ دندوناشه. بعدم لگد محکمی نثارم کرد و با نفرت گفت خلایق خرچه لایق. لابد لیاقت این زنی که کلفتی کردن و نون با منت خوردنه. اینو گفت و بی خداحافظی به سمت ماشینش رفت. با رفتن حاجی خان با خشم گفت مردک هر غلطی میخواسته کرده، حالا توفالش رو انداخته جلوی ما. هی مراد با تو هم. بیا این دختره رو پرت کن بیرون. هر گوری میخواد بره به من ربطی نداره. قرار نیست نون یه زن هر جایی رو من بدم. با گریه به دست و پای طلا خاتون افتادم. برای نجات جون محمود باید به حرف حاجی گوش میکردم. چون با حرفایی که در مورد مرگ محمود زده بود مطمئن شده بودم محمود زنده است. وگرنه دلیلی نداشت که روایت دروغینی برای مرگش سرهم کنه. پای طلا خاتون رو گرفتم و با گریه گفتم التماستون میکنم. به پاتون میافتم. بذارید بمونم. کلفتیتون رو میکنم خانم جان. بذارید بمونم اینجا. من جز اینجا جایی برای رفتن ندارم. خطا کردم. بچگی کردم. شما کمکم کنید و نذارید آواره تر بشم. خانم بی حوصله گفت مراد با تو هم. کدوم گوری موندی؟ مرد قد کوتاهی با ریش سفید که میدونستم دربونه عمارته به سرعت نزدیکم شد. زیر بازومو گرفت و منو کشون به سمت در خروجی برد. هر چقدرم گریه کردم و التماس کردم انگار هیچ فایده ای نداشت. انگار کسی دلش به حالم نمیسوخت. مراد با کمک مرد دیگه‌ای کشون منو بردن بیرون و درست پشت دروازه ورودی رهام کردن. طلا خاتون هنوز تو حیاط بود و داشت خیره نگاه میکرد. انگار تو دوراهی مونده بود. با گریه گفتم خواهش میکنم خانم جان. هر کاری بگید براتون میکنم. بذارید کلفتیتون رو بکنم. و دقیقاً تو آخرین لحظاتی که مراد میخواست سر رو ببنده طلا خاتون با صدایی بلند جوری که هم به گوش خانه و هم به گوش مراد برسه گفت بیارش تو مراد. خان با تعجب برگشت. طلا خاتون شونه‌ای بالا انداخت و گفت دلم واسش میسوزه. گناه داره تو این سناواره بشه. مگه بعد کلفت بیجیره اون مواجب داشته باشیم. خان جلو اومد. میدونی که نعیمه بفهمه بلوا به پا میکنه. هیچ دل خوشی از این دختره نداره. طلا خاتون نیشخندی زد. انتظار داری دلم به حال هوای جوونم بسوزه؟ بعدم با صدای بلندتری گفت شیرین بیا اینجا. با پشت دست اشک چشممو پاک کردم. زنی جوون دوون جلو اومد.
بفرمایید خانم. طلا خاتون اشاره‌ای به من کرد. ببرش حیاط پشتی، کمکش کن خودشو بشوره. یه دست لباسم بهش بده. غذا هم بده بخوره، داره از حال میره. بعد بیارش پیش من. اما حتی یک کلمه هم باهاش حرف نمیزنی. فهمیدی؟ شیرین چشمی گفت و به سمتم اومد. زیر بازومو گرفت و بلندم کرد. از جلوی طلا خاتون که رد شدیم با تشکر نگاش کردم. طلا خاتون با غرور به سمت اتاقش رفت و خان غرغر کنم به دنبالش. داشت باهاش بحث میکرد که نباید تو این شرایط نعیمه من جلوی چشمش باشم. دیگه نمیشنیدم چی میگفتن. با کمک شیرین آبی روی بدنم ریختم و لباس خاکی و پارمو عوض کردم. و با یادآوری شب قبل که شب عاشقانه‌ای رو با محمود به صبح رسونده بودم، اشک نشست به چشمم. دلم میخواست بدونم محمودم کجاست و به چه حال روزی افتاده. وقتی حاجی این بلاها رو سر من آورده بود، معلوم نبود سر اون طفلک چه بلاهایی آورده باشه. یه بلوز و دامن بلند و گشاد قهوه‌ای رنگ تنم کردم. موهای بلند و خیسم و بدون شونه کردن جمع کردم و همراه شیرین به سمت مطبخ رفتم. هوا گرم بود، اما من از درون می‌لرزیدم. سرما انگار تا مغز استخونم نفوذ کرده بود. شیرین که لرزش تنمو دید، منو برد توی مطبخ و یه گلیم کهنه انداخت رو دوشم و با صدای بلندی گفت: مهری، یه ظرف غذا واسش بیار. دست و دلم اما به خوردن غذا نمیرفت، ولی مجبور بودم برای سر پا موندن کمی بخورم. کل فکرم پی محمودم بود، پی روزایی که قرار بود تو اون عمارت بگذرونم. همش داشتم با خودم فکر می‌کردم چطور با طلا خاتون صمیمی بشم و حرف بکشم ازش. من اصلاً آدم حراف و زبون بازی نبودم آخه. با دستور طلا خاتون بعد از خوردن غذا به اتاقش رفتم. کنار پنجره نشسته بود و مشغول قلیون کشیدن بود. منو که دید اشاره کرد تا جلو برم. با پاهای لرزون جلو رفتم. خواستم بشینم که با خشم گفت: کی گفت بشینی؟ پاشو وایسا ببینم. یالا. به سختی ایستادم. زانوام انگار توان وزنمو نداشتن. دست به دیوار گرفتم و سرمو پایین انداختم. همونطور که پوکی به قلیونش میزد گفت: خیلی خوب. برام بگو. از کی با این مردک رو هم ریخته بودی؟ زندگیت باهاش چطور بود؟ سمسمه کردم: خوب بود خانم جان. پوزخندی زد و گفت: از پسر نعمت همچین کاری بعید نبود. باباش دزد مال مردم بود، پسرش دزد ناموس. از همون روز اول به خان گفته بودم که این مردک به دخترای من چشم داره. منتها عشق نعیمه خانو کور کرده بود. اما خب خدا رو شکر که بالاخره فهمید از نسل نعمت آدم درست‌تر نمیاد. و دوباره پوکی به قلیونش زد و ادامه داد: چرا لالمونی گرفتی؟ این مرتی که چطور سقط شد؟ از فکر مردن محمود ناخودآگاه اشک نشست روی صورتم. کاش قدرتش رو داشتم تا دهن این زن رو میبستم. زنی که به اعتبار اسم خان هر جور دلش میخواست حرف میزد. اما باید خوددار میبودم. واسه همین با بغض گفتم: نمیدونم، من اونجا نبودم. نگاهی انداخت بهم و گفت: اما دلم خنک شد. هیچی اندازه داغ دیدن این زن دل منو خنک نمیکرد. بعدم با جدیت ادامه داد: خیال نکن آوردمت اینجا یعنی دلم واسط سوخته. من واسه رعیت پا سوخته‌ای که قدر عافیت نمیدونه هیچ دلم نمیسوزه. اگه اینجایی فقط واسه اینه که میخوام آینه دق نعیمه باشی. همین. میخوام جلو چشمش باشی تا داغ مرگ جوونش سبک نشه. به سختی آب دهنمو قورت دادم. یه آدم چقدر میتونست پست باشه که از دیدن داغ یه مادر اینطور لذت ببره و دلش نخواد داغ اون کمی سرد بشه. اما من به خاطر نجات جون محمودم نمیتونستم هیچ حرفی بزنم. واسه همین به سختی آب دهنمو قورت دادم و گفتم: من از شما ممنونم خانم جان. قول میدم هر کاری بکنم تا شما ازم راضی باشید. هیچی هم ازتون نمیخوام. همین که بهم پناه دادید و جای خواب و یه لقمه نون برای خوردن واسم بسته و از سرم هم زیاده. طلا خاتون سری تکون داد و گفت: خیلی خوب. زبون نریز واسه من. با همین زبونت اون مردک احمق و خام خودت کردی لابد. یالا برو بیرون. شیرین جای خوابتو نشون میده. از فردا هم میای اینجا برای انجام کارای شخصی من. میخوام جلو چشم باشی. و من اونجا بود که متوجه شدم حاجی چقدر خوب طلا خاتونو میشناسه. چشمی گفتم و بیرون رفتم. میدونستم برای دق دادن نعیم خاتون این حرفا رو میزنه. منم هدفم نزدیک شدن به این زن بود. حتی اگه تابانش قصه خوردن نعیم خاتون میشد. میدونستم در نهایت اگه نعیم خاتون میفهمید که من تمام این کارا رو برای نجات جون بچهش کردم، ازم تشکر میکرد. اون شب توی یکی از اتاقای طبقه پایین عمارت کنار 3 زن دیگه‌ای که تو عمارت کار میکردن و همونجا میخوابیدم. البته که تا دمدمای صبح خواب به چشمم نیومد. اونقدر این دست و اون دست شدم که تمام بدنم درد گرفت.
تمام مدت داشتم به 2 شب قبل فکر می‌کردم. وقتی تو آغوش محمود بودم و داشتم به حرفای عاشقونش گوش می‌کردم. اون موقع حتی به ذهنم خطور نمی‌کرد ممکنه اون آخرین باری باشه که تو آغوش عزیزترین آدم زندگیم خوابیدم. کسی که عاشقانه میپرستیدمش و اونم عاشقانه منو میخواست و نمیدونستم که اون حرفای عاشقونه رو برای آخرین باره که دارم میشنوم. اون شب اونقدر قصه خوردم و گریه کردم که بالش زیر سرم خیس اشک شده بود و نزدیکای صبح بود که بالاخره خوابم برد و نمیدونم چقدر بود خوابم برده بود که با حس درد و سوزش عجیبی چشم باز کردم. کسی موهامو گرفته بود و ضربه بهم میزد. جیغ زدم و دستم رو روی سرم گذاشتم و سعی کردم بفهمم کیه که اون موقع صبح در تلاشه تا به قول خودش نابودم کنه. و بعد از کمی متوجه شدم که نعیم خاتون بود. جوری خشمگین بود که کسی جرئت نمی‌کرد بهش نزدیک بشه. فریاد میزد: سلیته ی هر جایی، چطور تونستی بخوابی وقتی بچه منو کردی زیر گل؟ تو یه لجن شوهر داشتی و چش بچه من داشتی؟ و لگدی بهم زد و دوباره شروع کرد به زدنم. هیچ کاری از دستم ساخته نبود. چون تازه از خواب بیدار شده بودم، گیج و منگ بودم و قدرت دفاع کردن از خودم رو نداشتم. فقط ناله می کردم و التماسش می کردم دست از سرم برداره. صدای همه زنا به گوش می رسید، اما کسی برای کمک کردن به من جلو نمی اومد. حقم داشتن. من کی بودم که بخوان به خاطرم خودشونو به درد سر بندازن؟ اونم در برابر زن خان. نعیم خاتون 2 دستی بازوهامو گرفت و هلم داد عقب. محکم زمین خوردم و حس کردم مچ دستم از جا در رفت. خواست به سمتم حمله ور بشه که کسی از پشت بازوش رو گرفت و با صدای بلندی گفت: بسه نعیمه، از بین بردیش. به سختی چشم باز کردم و نگاهم به مردی افتاد که اون لحظه ناجیم شده بود. مردی که از خشم رگ گردنش بیرون زده بود و محکم نعیمه رو گرفته بود تا به سمت منی که جون نداشتم حتی سرم و بالا بگیرم حمله نکنه. کیومرث بود، پسر کوچیکه خان. با غیظ ندیمه نعیمه رو صدا زد: هاجر، کدوم گوری هستی؟ نعیم خاتون با خشم گفت: حق نداری تو این کار دخالت کنی. این زنی که باعث مرگ بچه من شده. من حتی یه مزار ندارم که بالا سرش گریه کنم. کیومرث اما با جدیت نعیمه رو عقب برد و گفت: هر بلایی سر محمود اومده تاوان خطای خودش بوده. من از روز اول شاهد این ماجرا بودم. بارها خودم پسرتو نصیحت کردم. گفتم از این دختر دست بکش. گفتم این دختر ناموس مرد دیگه‌ایه. اینقدر اطرافش نپلک. منتها پسره چشمش هرز میرفت. اینقدر رفت و اومد تا دل این بدبختو به دست آورد. هر کی به اندازه گناهش تاوان داده نعیمه. اینو بفهم. نعیمه اما کوتاه بیا نبود و فریاد زد: ولی این دختر زنده است. تا این دختر زنده است دل من آروم نمیگیره. کیومرث به هر زوری بود نعیمه رو بیرون برد و به هاجر سپردش و با جدیت گفت: یه بار دیگه خانومت به این دختر نزدیک بشه تاوانش رو تو میبینی زنی که. بعدم صداشو بالاتر برد و رو به خدمه خونه که همگی دورمون جمع شده بودن گفت: یالا برید پی کارتون. تو چشم هم زدنی زن و مرد و پیر و جوون از دورمون پراکنده شدن. صدای گریه و ناله و نفرین نعیمه اما هنوزم میومد. به سختی خودم رو جمع و جور کردم. چنگی به دیوار زدم و سعی کردم بلند شم، اما نمیتونستم. واسه همین سر خوردم و دوباره نشستم روی زمین. کیومرث با قدم‌های کوتاه به هم نزدیک شد. پس حدسم درست بود. با این مردک ریخته بودی رو هم. عجب جرأتی داشتی تو دختر. بعدم زیر بازومو گرفت و توی حرکت بلندم کرد. کمی ازش فاصله گرفتم و با شرمندگی ازش تشکر کردم. کیومرث مکسی کرد و گفت: نعیمه به خونه تشنست. جایی تنهات گیر بیاره، شک نکن بلایی سرت میاره. با چه جرأتی پناه آوردی به اینجا؟ هان، تو انگار واقعا عقل تو کلت نیست. مغموم گفتم: چون جایی برای رفتن نداشتم. آقام رام نداد. حاجی هم منو آورد اینجا و ولم کرد و رفت. کجا میرفتم خانزاده؟ کجا رو داشتم که برم جز اینجا؟ کیومرث نفس عمیقی کشید و با تردید گفت: محمود واقعا مرده؟ نگاهمو ازش دزدیدم و بله آرومی گفتم. از فکر مردنشم و دوباره گریم گرفت. دلم پر میکشید واسه محمودم و از اینکه نمیدونستم چه بلایی سرش اومده انگار داشتم تو آتیش جهنم میسوختم. کیومرث اما فکر کرد واسه خاطر سوالش گریه میکنم. واسه همین گفت: محمود اون آدمی نبوده که تو خیال میکردی دختر جون. اینو از منی بشنو که سالها باهاش زندگی کردم. از زیر و بمش خبر داشتم. من خوب میدونم محمود واسه خاطر پول و جاه و مقام چه کارا که نمیکنه. شک ندارم با بردنت میخواسته از حاجی باج بگیره. یعنی من نمیتونم باور کنم محمود به خاطر یه دختر از همه چیزش گذشته باشه.
دستی به سر دردناکم کشیدم و نالیدم: لطفاً در مورد محمود اینطور حرف نزنید. اصلا محمود همچین آدمی نبوده آقا. ما زندگی خیلی خوبی داشتیم. دوستم داشت. قد جونش میخواستم. اینو گفتم و حقیقمو تو گلوم خفه کردم. دلتنگ شده بودم واسه محمودم. واسه بوی تنش. واسه زمزمه های عاشقونش در گوشم. واسه سر به سر گذاشتناش. واسه لحظه به لحظه بودم باهاش. کیومرث قدمی به عقب برداشت و با صدای آرومی گفت: سعی کن زیاد جلوی نعیم خاتون آفتابی نشی. داغش تازه است. حق داره بخواد از تویی که فکر میکنه گناهکاری تقاص بگیره. از من گفتن. چشمی گفتم و موهامو که از زیر چارقد زده بود بیرون مرتب کردم. وزیر چشمی نگاش کردم. به این آدم اصلا نمی اومد که دلش واسه رعیت جماعت سوخته باشه. با اون قد بلند و چشم و ابروی سیاه و صورت گندمگونش و اون لباسای مرتبی که تنش بود و بوی عطری که کل اتاقو گرفته بود، کاملا مشخص بود خانزاده است. خانزاده‌ای که هیچ دلش به حال رعیت جماعت نمیسوزه. هنوز به خاطر داشتم که نعیم خاتون میگفت اگه یه روز خانزاده بودنشو به رخ ما نکشه، روز شب نمیشه. اون وقت حالا چطور اومده بود و به داد من رسیده بود. نفس عمیقی کشیدم و از پشت سر خیره شدم بهش. 4 شونه بود و قد بلند. شنیده بودم سوارکار ماهریه. میگفتن طلا خاتون از خودش دختر خواهرشو برای پسر کوچیکش بگیره. اما میگفتن کیومرث خان یاغیه و گفته زن نمیخوام. خلاصه که کیومرث خان که رفت دستی به سر و وزم کشیدم. اما سرم خیلی میسوخت. مشت از موهام ریخته بود کف اتاق. موهایی که محمودم، مرد عاشق بیشه من، نوازششون میکرد و ستایششون میکرد و مدام تهدیدم میکرد که حق ندارم حتی به اندازه یه بند انگشت ازشون کوتاه کنم. با غصه موهامو جمع کردم. دلم میخواست جای نعیم خاتون رو گیر بیارم و بهش بگم محمودش زنده است. بگم همه اینا نقشه‌ایه که حاجی کشیده. نعیم خاتون مادر بود و یه مادر حقش نبود اونقدر عذاب بکشه. اونم نعیم خاتونی که اونقدر با من خوب بود و مهربون بود. تو همون نصف روز انگار چند کیلو وزن از دست داده بود و نصف موهای سرش سفید شده بود. زیر چشماش گود افتاده بود و قرمز بود. به سختی از اتاق بیرون زدم و دست و صورتمو شستم. از ترسم اما همش نگاهم به اطراف بود که یه وقت دوباره نعیم خاتون نیاد سراغم. اون روز با دستور شیرین بعد از خوردن صبحونه مختصری راهی نشیمن اصلی خونه شدم. قرار بود به شیرین کمک کنم تا سفره صبحونه رو بندازن. با خجالت جلو رفتم و گفتم میشه من نیام تو نشیمن؟ آخه نعیم خاتون منو. شیرین حرفمو قطع کرد و با جدیت گفت: دستور مستقیم خانومه. رو حرف طلا خاتون کسی حرف نمیزنه. اینو یادت بمونه. و بعد سینی صبحونه رو داد دستم. به اجبار رفتم داخل. داشتم وسایل صبحونه رو روی سفره میچیدم که چشمم به نعیم خاتون افتاد. همراه دخترش بود. هر دو سر تا پا سیاه پوشیده بودن. دخترش زیر بازوشو گرفته بود و با غصه نگاش میکرد. نعیم خاتون اما با نفرت نگام کرد. اون لحظه شاید بهترین زمان برای گفتن حقیقت بود. چون کسی تو نشیمن نبود و میتونستم راحت حرفمو بزنم. سینی خالی رو برداشتم و آهسته گفتم: باید باهاتون حرف بزنم خانم. نعیم خاتون با نفرت گفت: حرف من و تو باشه واسه قیامت. فکر کردی من با کسی که جون بچه‌مو گرفته حرف میزنم؟ سریع و بدون ترس گفتم: محمود زنده است. اسیر دست حاجیه. ولی اینو هیچ کسی نباید بفهمه. وگرنه حاجی واقعا محمودو از بین میبره. نعیم خاتون با بهت و حیرت نگام کرد. انگار هضم حرفم واسش سخت بود. به سختی لب باز کرد و گفت: چی گفتی؟ کی زنده است؟ خواستم جوابشو بدم که در باز شد و طلا خاتون وارد نشیمن شد. سری سرمو گرم مرتب کردن وسایل سفره و پخش کردن نون کردن. طلا خاتون با تعجب نگاهی به نعیم خاتون انداخت و گفت: چقدر به هم ریخته ای نعیمه. با این سر و بز خان نمیتونه تو صورتت نگاه کنه. خودتو جمع و جور کن. نعیم خاتون اما اونقدر بهت زده بود که حتی جواب طلا خاتون رو نداد. خیره بود به من و اشک تو چشمش جمع شده بود. تازه هول برم داشت که چرا حقیقتو بهش گفتم. اگه باد به گوش حاجی میرسوند و اون واقعا بلایی سر محمود می آورد چی؟ اون وقت بود که من واقعا خاک بر سر می شدم. پشیمون از کاری که کرده بودم سری از جا بلند شدم و خواستم از نشیمن برم بیرون که سر و کله خام پیدا شد. نگاه کلافش رو به طلا دوخت و گفت: این همه کلفت و نوکر تو این خونه است. اون وقت چرا باید این جغد شوم این کارا رو بکنه؟ طلا خاتون قری به گردنش داد. بالاخره هر کسی وظیفه‌ای داره خان. این دخترم وظیفه‌اش رسیدگی به امور صبحانه است. سری از نشیمن بیرون زدم. از شدت دلهره قلبم تون تون میزد و نمیدونستم باید چی کار کنم.
از یه طرف دلهره داشتم بابت عکس‌العمل نعیم خاتون و از طرف دیگه خوشحال بودم که نعیم خاتون رو از نگرانی در آوردم. مادر مردی که حاضر بودم واسه نجات جونش از جون خودمم بگذرم. اون روز با دستور شیرین هرچی کار توی عمارت بود سر من ریخته شد و من اونا رو انجام دادم. انگار از طلا خاتون دستور گرفته بود تا نذاره من نفس راحتی بکشم. یه لگم پر از لباس شستم و تو حیاط پشتی پهن کردم. اتاق و نشیمن رو جارو زدم. حیاط آب پاشیدم تا دم غروب بوی خوش همه جا رو بگیره. انگار تنها کلفت اون عمارت من بودم. چون باقی خدمه بعد از درست کردن غذا و جمع و جور کردن کاراشون تو مطبخ دور هم جمع شده بودن و صدای حرف زدن و خندیدنشون به گوش می رسید. من اما اونقدر فکرم درگیر بود که اصلا خستگی رو حس نمی کردم. نهار و شام هم یکی کردم و از ته مونده ی غذای سفره خان کمی برنج و خورش خوردم و خسته از روز سختی که داشتم زودتر از همه گرفتم خوابیدم. غرق خواب بودم که با حس دستی که راه نفسمو گرفت وحشت زده چشم باز کردم. اتاق اونقدر تاریک بود اما که اول نفهمیدم کی بالای سرمه و چنگی به دستش زدم و ناله‌ای از ته گلو کردم. زنی که راه نفسمو بسته بود خم شد و زیر گوشم زمزمه کرد: دست در بیاد جون تو میگیرم. دستمو که برداشتم صداتو نشنوم. سری به نشونه یه باشه تکون دادم. هاجر بود. ندیمه نعیم خاتون. دستش آهسته از روی صورتم برداشت. نفس عمیقی کشیدم و با چشمای پر از اشک نگاش کردم. هاجر نگاهی به اطراف انداخت و وقتی از خواب بودن باقی اهل اتاق مطمئن شد آهسته گفت: دنبالم بیا، خانم کارت داره. حد زدم میخواد در مورد زنده بودن محمود حرف بزنه. واسه همین بی حرف پس و پیش پشت سر هاجر از اتاق بیرون زدم و به سمت اتاق نعیم خاتون رفتم. وارد اتاق که شدم چشمم به نعیم خاتون افتاد. بالای اتاق نشسته بود و فانوسی کنار دستش روشن بود. منو که دید با صدای گرفته‌ای گفت: بیا جلو. به سختی آب دهنم و قورت دادم و جلو رفتم. نعیم خاتون از جا بلند شد و نزدیکم اومد و با جدیت گفت: اگه کلامی دروغ بهم بگی به روح نعمت قسم بلایی سرت میارم که از زنده بودنت پشیمون بشی. میدونی که قدرتشو دارم و میتونم. آهسته گفتم: من بهتون دروغ نگفتم خانم. محمود جون منه، عمر منه. دنیا یه طرف، محمودم یه طرف. اگه دور از جونش حاجی بلایی سرش آورده بود من دق میکردم. وقتی من زندم و سر پا یعنی محمود زنده است خانم جان. چشماشو ریز کرد. از کجا اینقدر مطمئنی؟ این مزخرفاتو تحویل من نده محجبین. یه مدرک بده از زنده بودن محمود. مکسی کردم و گفتم: حاجی بهتون دروغ گفته. ما اصلا تهران نبودیم. تازه با حساب حاجی الان 5 روز از گیر افتادن ما میگذره. در حالی که من 3 شب قبل پیش محمود بودم و نمیدونستم قراره چه بلایی سرمون بیاد. اگه محمود واقعا بلایی سرش اومده بود حاجی یه روایت جعلی واسه مرگش نمیساخت. نعیم خاتون بیقرار گفت: پس کجاست؟ با بچه من چیکار کرده؟ اینو گفت و چنگی به موهام زد و از لای دندونای کلیز شدش قرید: تو شرم نکردی شوهر داشتی و با پسر من ریختی رو هم؟ زندگیشو تو نابود کردی. تو با فتنه‌گریات و عشوه ریختنات. با گریه گفتم: دوستش داشتم. اونم دوستم داشت. قد جونم میخوامش نعیم خاتون. به خدا تو این نزدیک به 2 سال نذاشتم اخم صورتش بشینه. اگه میگفت جون تو میخوام دریغ نمیکردم. ما خیلی خوشبخت بودیم خانم. تنها بودیم اما دلمون به هم خوش بود. نعیم خاتون با حرص گفت: حاجی چرا همچین دروغی گفته؟ دلمو به دریا زدم و کل ماجرا رو براش تعریف کردم. از حرفای حاجی و علت اومدن من به اون عمارت و شکی که به طلا خاتون داشت بابت فوت زن و بچه‌هاش. نعیم خاتون که در تمام طولی که من حرف می‌زدم سکوت کرده بود، به محض تموم شدن صحبتام با گیجی گفت: چرا مزخرف میگی؟ طلا و محلقا با هم دوست بودن. دختر خاله بودن. چطور ممکنه طلا همچین کاری بکنه؟ شونه‌ای بالا انداختم و گفتم: نمیدونم. ازم خواسته به طلا خاتون نزدیک بشم و زیر زبونشو بکشم. گفت چون شما از من بدتون میاد، طلا خاتون تلاش میکنه منو به خودش نزدیک کنه تا شما رو هرس بده. منتها من نمیدونم چطور باید از زیر زبون طلا خاتون حرف بکشم. آخه اون اصلا منو لایق هم صحبتی نمیدونه. نعیم خاتون بی توجه به حرفام گفت: این وسط چرا باید محمود اسیر دست حاجی باشه؟ ببین منو محجبین. من تا بچه‌مو نبینم باورم نمیشه داری راست میگی. من 2 روز نخوابیدم از غصه این خبر. همش کابوس سر و صورت زخمی محمودمو میبینم. هر خبری از سلامتی محمود گرفتیم سری میای به هم میگی. یه جوری به هاجر میگی تا به گوشم برسونه.
بعدم چرخی تو اتاق زد و کلافه گفت اگه این مدت بلایی سرش بیاره چی؟ اصلا حاجی چی کار است که بچه منو اسیر خودش کرده؟ مگه مملکت بی قانونه؟ زنش از سر مراسم عروسی فرار کرده، تاوانشو از خودش بگیره. بچه منو ول کنه بره. در حالی که از شدت دلهره داشتم پس میافتادم گفتم اگه حاجی بفهمه شما حقیقتو میدونید، مطمئن باشید یه بلایی سر محمود میاره. 1000 بار منو تهدید کرده که هرگز با شما حرف نزنم. ولی من وقتی حال روز شما رو دیدم دلم طاقت نیورد. من عاشق محمودم. چطور میتونم ببینم که مادرش داره عذاب میکشه و سکوت کنم؟ نعیم خاتون با خشم برگشت سمتم. برو پی کارت مهجبین. محمودم پیداش بشه اولین کاری که میکنه طلاق دادن توئه. تویی که به شوهر خودت با اون همه مال و منال وفادار نبودی، انتظار داشته باشم به بچه من وفا کنی؟ محمود من ساده است، با محبت و مهربونه. لابد اونقدر جلوشش به اومدی که اینطور خامت شده. ولی کور خوندی. اگه من نعیم خاتونم نمیذارم حتی بعد از اومدنش 1 دقیقه باهات زندگی کنه. با گریه گفتم محمود سالم باشه عیب نداره. پیش منم نبود مهم نیست. فقط سالم باشه و زنده. تنها چیزی که من از خدا میخوام همینه و بس. حرفمو زدم و با غصه بیرون رفتم. به نعیم خاتون اما تأکید کرده بودم کسی نباید حقیقت زنده بودن محمودو بفهمه. بهش گفته بودم اگه این ماجرا رو به کسی بگه جون محمود به خطر میفته. هاجر سرکی به اطراف کشید و وقتی فهمید کسی نیست آهسته گفت برو. کسی هم اگه دیدت بگو خانم میخواست در مورد پسرش ازم سوال کنه. چشمی گفتم و برگشتم تو اتاق و دراز کشیدم و سعی کردم بخوابم و اونقدر خسته بودم که تا چش روی هم گذاشتم خوابم برد. فردای اون روز داشتم تو مطبخ سینی صبونه رو از زنی که مسئول اصلی بود تحویل میگرفتم که شیرین سراسیمه وارد مطبخ شد و رو به من گفت مهجبین خان میخواد تو رو ببینه. به سختی آب دهنم و قورت دادم و گفتم منو؟ چی شده مگه؟ واسه چی میخواد منو ببینه؟ شیرین شونه‌ای بالا انداخت. من از کجا بدونم؟ تو بگو چی کار کردی؟ خان حسابی کفری بود از دستت. غلط نکنم هرچی هست زیر سر نعیم خاتونه. وحشت زده گفتم از کجا میدونی؟ چون از صبح زود نعیم خاتون داره زیر گوش خان پچ پچ میکنه. خان از صبح پیشش بوده، کسی رو همراه نداده اتاقش. از اونجا که بیرون زد تا منو دید سرم داد کشید که برو این دختره رو بیار. دیگه از ترس مونده بود پس بیفتم. تمام بدنم میلرزید و به زور فشاری که شیرین به دستم می آورد حرکت میکردم. همش میگفتم نکنه نعیم خاتون همه چیزو به خان گفته و حالا اون صدام زده تا ازم حساب پس بگیره. ترسیده به سمت نشیمن بالا رفتم. جوری اما زانوها میلرزید که شیرینم فهمیده بود و دستمو ول نمیکرد. جلوی در نشیمن که رسیدیم با التماس گفتم میشه تو هم بیای شیرین؟ من دارم از ترس سکته میکنم. شیرین اخ میکرد. کجا بیام؟ خان گفته خودت تنها بری. بعدم تقیی به در زد و درو باز کرد. آوردمش خان. ترسیده داخل شدم. بالای نشیمن خان و نعیم خاتون نزدیک هم نشسته بودن. با اشاره خان جلو رفتم. اما حتی جرئت نداشتم سرمو بالا بگیرم. جو اونجا به حدی سنگین بود که به سختی میشد نفس کشید. شیرین که درو بست خان با چند قدم بلند خودشو به من رسون. روبرو ایستاد و با اون وسیله‌ای که دستش بود ضربه محکمی به رون پام زد. حرکتش اما اونقدر ناگهانی بود که بی اختیار جیغی کشیدم و تو خودم جمع شدم. اشک توی چشمام جمع شده بود که خان با جدیت گفت اینو زدم حساب کار دستت بیاد زنی که من نه حاجیم که دست و دلم بلرزه واسط، نه محمودم که بتونی با اشوای خرکیت خامم کنی، نعیمه هم نیستم که با یه مشت دروغ بتونی گولم بزنی. ضربه بعدی رو به پای دیگم زد. بی اختیار از درد زانوم خم شدم و روی زمین افتادم. خان فریاد زد بلند شو یالا. به سختی دست به دیوار گرفتم و از جا بلند شدم. یالا حرف بزن ببینم. نعیمه چی میگه؟ میگه محمود زنده است. تو بهش گفتی زنده است؟ گفتی حاجی نقشه داره واسه اهل این خونه. با وحشت نگاهی به نعیم خاتون انداختم. بهش گفته بودم اگه حاجی بفهمه من حرفی زدم واقعا جسم بیجون محمودو میندازه جلومون. آخه چطور میتونه جون محمودو به خطر بندازه؟ اونم وقتی میدونست حاجی چقدر آشنا داره و چقدر راحت میتونه محمودو سر به نیست کنه و آبم از آب تکون نخوره. نگاهم خیره به نعیم خاتون بود که خان گفت حاجی چه نقشه‌ای واسه ما داره؟ از جون من و خانواده‌ام چی میخواد؟ واسه چی تو رو فرستاده اینجا؟ ده حرف بزن دیگه زنی که. صدای فریادش باعث شد قدمی به عقب بردارم. نباید حقیقتو به نعیمه میگفتم. باید به این فکر میکردم که نعیم خاتون حقیقتو به خان میگه و اون وقت دست من رو میشه. با فریاد بعدی خان
به سختی لب باز کردم و گفتم من همچین حرفی نزدم. نعیم خاتون با عصبانیت از جا بلند شد و گفت تو نگفتی؟ واسه چی دروغ میگی؟ چی گیرت میاد از این دروغا؟ شدی آدم اون مرتیکه؟ بریده گفتم نعیم خاتون داغ دیدن. حق دارن. هر چی بگن حق دارن. حق دارن از حاجی کینه به دل داشته باشن. منم اگه قدرتشو داشتم بلایی سر حاجی می آوردم. ولی من همچین حرفی نزدم. اگه محمود زنده بود من اینجا چی کار میکردم خان؟ اصلا شما فکر کردید حاجی آدمیه که از جون محمود بگذره؟ نعیم خاتون جیغ کشید. دروغ میگه. عین چی دروغ میگه؟ خودش گفت. به جون بچم قسم خودش گفت. و نشست روی زمین و شروع کرد گریه کردن. منم سرمو پایین انداختم و سکوت کردم و چقدر پشیمون بودم از گفتن حقیقت به اون زن. خان بعد از مکث کوتاهی صداشو بالا برد و گفت کمال بیا اینجا. نمیدونستم کمال کیه. از مردای عمارت فقط مرادو میشناختم که دربون بود. کمی بعد مردی قد بلند و چهارشونه با سیبیلای از بنا گوش در رفته و ابرویی پیوسته وارد اتاق شد. دیدن صورتش هم ترس به دل آدم مینداخت. یه پیراهن سفید با یقه چرک تنش بود و یه شلوار سیاه پیله دار. خان اشاره‌ای به من کرد و با خونسردی گفت ببرش تو حیاط، ببندش به فلک. فلک کن این زنی که دروغگو رو تا اون زبون واموندش باز بشه و حقیقتو به همون بگه. با وحشت نگاهی بهش انداختم. باورم نمیشد بخواد همچین کاری با هم بکنه. با التماس رو به نعیم خاتون گفتم این کارو با من نکنید. خواهش میکنم. من که کاری نکردم. نعیم خاتون شما که میدونید من کاری نکردم. نعیم خاتون اما با بیرحمی گفت به هم گفتی پسرم زنده است. اما الان داری میزنی زیر حرفت. واسه چی باید شفاعت آدم دروغگوی این تو رو بکنم؟ فلکه شدی، شاید زبونت باز شد و حقیقتو گفتی. با دستور خان کمال با بیرحمی جفت بازوهامو گرفت و منو کشون بیرون برد. گریه میکردم و تقلا میکردم بلکه بتونم از دستش خلاص بشم. اما حریف قدرت مردی این کمال نمیشدم. بردنم تو حیاط و بساط فلکو به پا کردن. خانو طلا خاتون و نعیم خاتون از ایوون بالا داشتن تماشا میکردن. امیدم به طلا خاتون بود تا نجاتم بده. اما انگار اونم بعدش نمیومد من تنبیه بشم. صدای گریه بلندم کل حیاط عمارت رو گرفته بود و خدمه خونه بعضی با دلسوزی و بعضی هم با نفرت نگاه میکردن. حتی صدای پچ‌پچشون به گوشم میرسید که عده‌ای میگفتن حقشه. دختری که قبل از عروسی با مرد دیگه‌ای فرار کنه رو باید زنده از بین برد. فلک کردم واسش کمه. ضربه اول که به پام خورد 1000 بار وسوسه شدم کل حقیقتو به خانم نعیم خاتون بگم و خودمو خلاص کنم. اما میترسیدم. واسه جون محمودم میترسیدم. اگه بعد از گفتن حقیقت خان میرفت سراغ حاجی و اونم برای انتقام جون محمودو میگرفت، چه خاکی باید به سرم میریختم و اصلا چه کاری از دستم ساخته بود. اون وقت از غصه دق میکردم و از اینجا رونده و از اونجا مونده میشدم. من تو تمام اون روزای سخت تمام امیدم به برگشت پیش محمود بود. دلم خوش بود محمود زنده است و بالاخره میرسه روزی که حاجی دست از سر ما برداره و بذاره زندگیمونو بکنیم. وگرنه مگه میشد تحمل کنم اون همه سختی رو؟ دور بودن از محمود یه طرف، سختی کارای عمارت و هر شنیدن از این و اون یه طرف. اما امیدی که به برگشت محمود داشتم انگار منو سر پا نگه می داشت. دامنم بالا رفته بود و پاهای برهنم در معرض دید همه بود. اما انگار حال روز من واسه هیچ کسی مهم نبود. همش یاد محمود می افتادم که دلش نمیخواست حتی تار موهامو نامحرم ببینه. کجا بود که ببینه محجبینش با چه خفتی داره فلک میشه. چشم بستم و به خدا التماس کردم که محمود بتونه از دست حاجی فرار کنه و واسه نجاتم بیاد اینجا. چون مطمئن بودم اگه فرار کنه، اگه حتی به قیمت جونش هم باشه، میاد و منو از این فلاکت نجات میده. کمال با بیرحمی میزد و من جز گریه کاری از دستم ساخته نبود. از یه جایی به بعد اما دیگه چیزی حس نمی‌کردم. سوزش عجیبی کل وجودمو گرفته بود و گریم حتی لحظه‌ای بند نمیومد. تو همون حال اوضاع بودم و احساس می‌کردم دیگه دارم از هوش میرم. که صدای ماشینی به گوشم رسید و خیلی زود صدای بم مردونه‌ای بلند شد. هی کمال، چه غلطی می‌کنی؟ اینجا چه خبره؟ کیومرث خان بود. نزدیک شد و اون وسیله رو از دست کمال کشید و هلش داد عقب. چی کار می‌کنی مردک؟ زورت به زن جماعت رسیده؟ کمال اما خونسرد گفت من از خان دستور گرفتم خانزاده. اجازه بدید کارمو بکنم. هر مشکلی دارید با پدرتون در میون بذارید. گریم تبدیل به حقیق ضعیفی شده بود. کیومرث خان با خشم گفت یالا جمع کنیم بساطو کمال.
وگرنه من میدونم و تو. بعدم صداشو بالا برد و رو به خدمه فریاد زد. اینجا جمع شدید واسه چی؟ مگه شماها کار ندارید؟ یالا تا 2 دقیقه دیگه هر کی تو این امارت بیکار بچرخه خودم فلکش میکنم تا حساب کار دست همتون بیاد. با تشر کیومرث خان تو چشم هم زدنی اهل امارت پراکنده شدن و هر کسی سراغ کار خودش رفت. کمال اما هنوز ایستاده بود و قصد نداشت کوتاه بیاد. خان که شرایطو دید از همون بالا به اجبار خطاب به کمال گفت هرچی کیومرث خان بخواد همونه کمال. برو هر وقت کارت داشتم خبر میفرستم. کمال چشمی گفت و سری پایین انداخت و خداحافظی آرومی کرد و رفت بیرون. حیاط که خلوت شد خان با خشم کیومرث خان رو صدا زد. بیا بالا پسر، حرف دارم باهات. کیومرث خان با حرص نگاهی به بالا انداخت و نزدیک من شد. خم شد و گره طناب دور مچ پامو باز کرد و با صدای پر از خشم گفت ارزششو داره؟ اون مرتی که محمود ارزش این همه ذلت و عذابو داره؟ با پشت دست اشک صورتمو پاک کردم و به سختی بلند شدم و نشستم. اما کف پامو حتی لحظه‌ای نمیتونستم زمین بذارم و دردش حتی لحظه‌ای آروم نمیشد. بار دوم که خان کیومرث خانو صدا زد، کیومرث کمر صاف کرد و چشمی گفت و بعد رو به من گفت بشین همینجا، میگم یکی بیاد کمکت. اینو گفت و با عجله به سمت پله ها رفت. دیدمش که رو پله ها کنار دختر جوونی که محمود میگفت لاله ایستاد و چیزی بهش گفت و اشاره‌ای به من کرد. دختر سری تکون داد و با عجله پایین اومد و به سمت یکی از اتاقا رفت و کمی بعد با چند تیکه پارچه و مقداری ضماد دستساز به سمتم اومد. کنارم نشست و بی حرف اول پاهامو تمیز کرد و بعدم کمی ضماد به جای زخمم زد. از درد تو خودم جمع شدم و ناله‌ای کردم. با غصه نگام کرد و با زبون اشاره چیزی گفت که متوجهش نشدم. وقتی دید دارم با گیجی نگاش میکنم پامو با همون پارچه ها بست و از جا بلند شد. زیر بازومو گرفت و اشاره کرد منم بلند شم. به هر سختی و زجری بود رو پا ایستادم. ضمادی که زده بود اولش حسابی درد داشت، اما یواش یواش داشت سوزش پامو کمتر میکرد. با کمک اون به سمت اتاق خدمه رفتم. منو اونجا نشوند و خودش رفت و کمی بعد با یه لیوان شربت غلیظ اومد و دوباره با زبون اشاره سعی کرد چیزی رو بهم بفهمونه. اما وقتی دید نمیفهمم چی میگه، کلافه از نفهمیدنم اشاره کرد تا شربت رو بخورم. بعد ازم خواست استراحت کنم و خودشم خیلی زود بیرون رفت. تو اتاق که تنها شدم سر روی بالش گذاشتم و به سوال کیومرث فکر کردم. واقعا محمود ارزش این همه بلا و مصیبت رو داشت؟ ارزش بی‌آبرو کردن خانواده‌م و فرارم درست قبل عروسی و طرد شدنم و همینطور انداختن بچم و کلفتی کردن واسه خان رو داشت؟ یه ندایی از قلبم میومد که میگفت آره، عشق ارزشش از این چیزا خیلی بالاتره. اما صدایی تو اعماق وجودم بهم میگفت نه. محمود اون مرد عاشق بیشه‌ای نبود که روز اول شناخته بودم. مردی نبود که به قول خودش برای رسیدن به من از همه چیز گذشته بود. چشم بستم و سعی کردم بخوابم، اما سر و صدای بیرون و درد پام مانع خوابیدنم میشد. تو خواب و بیداری بودم که صدای باز شدن در هوشیارم کرد. چشم باز کردم، در کمال تعجب کیومرث خان رو جلوم دیدم. هر زده بلند شدم و نشستم. کیومرث خان اما خون سرد اشاره‌ای بهم کرد و گفت راحت باش، دراز بکش. معذب دستی به 4 قدم کشیدم و سرمو پایین انداختم. چند دقیقه‌ای به سکوت گذشت و بالاخره کیومرث خان لب باز کرد و گفت حرفایی که به نعیمه زدی راست بوده؟ کلافه گفتم من چیزی به نعیمه خاتون نگفتم. کیومرث خان نفس عمیقی کشید و گفت میخوای بگی نعیمه دروغ میگه؟ یا زده به سرش و داره پرت و پلا میگه؟ گفتم من همچین حرفی نزدم خانزاده. من اصلا نمیدونم چرا نعیمه خاتون اصرار دارن به همه بگن که به سرشون زنده است. البته حق دارن که قبول نکنن که جوون رعناشون زیر یه مشت خاکه. و ناخودآگاه با تصور این که محمود واقعا زیر خروارها خاک باشه اشک نشست روی گونم. به سختی جلوی گریه‌مو گرفتم و با صدای لرزونی گفتم اگه محمود زنده بود من اینجا چی کار میکردم؟ فکر کردید واسه محمودی که به قول مردم زن شوهردار رو فراری داده بود کاری داشت بیاد اینجا منو فراری بده؟ کیومرث خان اما پوزخندی زد و دست به جیب به سمت پنجره کوچیک اتاق رفت. پشتش به من بود و نگاهش به حیاط پر رفت و آمد. کمی طول کشید تا به حرف اومد و گفت من از بچگی با محمود بزرگ شدم. خیلی بهتر از تو یا هر کس دیگه ای محمودو میشناسم. اگه حرفی بهت میزنم از سر دلسوزیه، چون دلم نمیخواد یه دختر دیگه فدای هوس‌بازیای محمود بشه. با ناباوری گفتم یه دختر دیگه؟ منظورتون چیه خانزاده؟ به سمتم برگشت. با دقت نگام کرد و گفت
محمود خیلی زرنگ‌تر از این حرف هاست که به این راحتی گیر بیفته. به نعیم خاتون گفتی شیراز زندگی می‌کردید. تا حالا از خودت سوال نکردی حاجی چطور عین اجل معلق وسط حیاط خونتون پیدا شد؟ نخواستی بدونی چطور بعد از قریب 2 سال حاجی هنوز دست نکشیده از پیدا کردنت؟ به سختی آب دهنم و قورت دادم و گفتم شما چی میدونید؟ اگه چیزی میدونید خب به منم بگید. کیومرث خان دستی به موهاش کشید. من چیز زیادی نمیدونم دختر. اگه الانم دارم حرفی میزنم از روی تجربه و شناختم رو محموده. از من میپرسی عمر و جوونی تو حروم این آدم نکن. رک و پوسکنده هر چی میدونی، هر چی از حاجی شنیدی رو تحویل خان بده و خودتو از این مخمسه خلاص کن. خان به من قول داده اگه باهاش همکاری کنی آقا تو راضی کنه برگردی خونت. خودشم پشت در میاد تا هیچ تن قمری جرئت نکنه حرفی پشتت بزنه. اینجوری بعدها میتونی ازدواج کنی. زندگی جدید تشکیل بدی. ولی با این روالی که تو پیش میری باید تا ابد اینجا بمونی و شاهد ازدواج تک تک اطرافیان و هم سن و سالات باشی و تو فقط کلفتی کنی. آیا تو از زندگی همچین چیزی میخوای؟ تا نوک زبونم اومد که بگم من خیلی زود با محمودم از این ده میرم. اما به سختی زبون به دهن گرفتم و سکوت کردم. کیومرث خان که سکوت منو دید شونه‌ای بالا انداخت. خود دانی من هر چی لازم بود بهت گفتم. این که تو میخوای چه مسیر رو انتخاب کنی اما دست خودته. اینو گفت و از اتاق بیرون زد. با رفتن شنگار تازه متوجه شدم چقدر بدنمو منقبض کرده بودم. حتی دستامو مشت کرده بودم و انگشتامو تو گوشت دستم فرو برده بودم. نفس عمیقی کشیدم و با خودم گفتم این پسر همون خانه. اومده اینجا از زیر زبون من حرف بکشه. با این حساب حتما یه غلطی کردن که اینقدر به دست و پا زدن افتادن. شاید هم حاجی راست میگفته. شاید واقعا طلا خاتون باعث مرگ زن و بچه ها شده. باید فکر میکردم. باید یه جوری به طلا خاتون نزدیک میشدم و اعتمادش رو جلب میکردم. 1-2 روزی با شفاعت کیومرث خان تو اتاق موندم و استراحت کردم تا زخم پاهام کمی بهتر بشه. روزی 3 نوبه‌ام همون دختر لال میومد و زماد میزد واسم و پارچه دور پامو عوض میکرد و یه جورایی حالیم کرده بود که کیومرث خان سفارشمو کرده. اما من خوب میدونستم داره تمام این کارا رو میکنه تا به من نزدیک بشه و بتونه از زیر زبون من حرف بکشه. میخواست خامم کنه اما من به این راحتی گول نمیخوردم. یه بار اشتباه کردم، دیگه حاضر نبودم اشتباه کنم. بزرگترین اشتباه من دهن باز کردن جلوی نعیم خاتون و دلسوزی واسه اون بود. روز 3 که شد دیگه خودم از جا بلند شدم و راهی مطبخ شدم. میخواستم برگردم سر کارم. بلکه میتونستم زودتر اعتماد طلا خاتون رو جلب کنم و نزدیکش بشم و حرفی ازش بشنوم. داشتم ظرفای کثیف صبونه رو میشستم که زنی جوون نشست کنارم. چادر سیاه به سر داشت و روی صورتش چند تا خالکوبی سبز و سیاه بود. تا اون روز ندیده بودمش. خوب نگام کرد و گفت محجبین تویی؟ دستمو با دامنم خوش کردم. جز 1-2 زن از خدمه کسی تو حیاط نبود. با تعجب گفتم خودمم. تو کی هستی؟ نزدیک هم شد و گفت اسمم بیگمه. دوره گردم. رخت و لباس و ظرف و ظروف و طلا و جواهر آوردم واسه اهل عمارت. اینو گفت و نزدیکتر شد. سرشو نزدیک گوشم آورد و گفت واسه تو هم پیغام آوردم. از طرف حاجی. ضربان قلبم بالا رفت. تنم گر گرفته بود و هول افتاده بود به جونم. بیگم دست کرد از تو کیسه‌اش انگشتری در آورد و به سمتم گرفت. انگشتر رو میشناختم. 1000 بار دیده بودمش. واسه محمودم بود. یادگار پدر خدا بیامرزش. انگشتری که محال بود از خودش جداش کنه. بیگم انگشتر رو گذاشت کف دستم و گفت حاجی گفت اگه میخوای زودتر برگردی پیش شوهرت بهتر کاری که ازت خواسته رو هر چه زودتر انجام بدی. هر یه روزی که تو اینجا به بتالت بگذرونی شوهرت یه روز بیشتر توی اتاق تاریک و نمور باید دووم بیاره. پس دست به جنبون. بریده گفتم شما محمودو دیدید؟ بیگم خانم مکسی کرد. دیدمش. 1-2 بار دیدمش. در حالی که بغض چنگ انداخته بود به گلوم گفتم حالش چطوره؟ اذیتش که نکردن. حاجی کتکش هم زده؟ هول نکن. شوهرت مرده. اگرم کتک خورده تحملشو داشته. تو به فکر کاری که حاجی ازت خواسته باش. این مردو من خیلی ساله میشناسم. حرفش حرفه. اگه گفته کارتو انجام بده تا برگردی پیش شوهرت مطمئن باش رو حرفش وای میسته. صدای شیرین به گوشم رسید. 2 قدم از بیگم فاصله گرفتم و معذب سرمو پایین انداختم. شیرین با اخمایی در هم جلو اومد و گفت چی میگی در گوشه هم شما دوتا؟ از ترس حتی جرئت نداشتم سرمو بالا بگیرم. بیگم اما خیلی خونسرد خندید و گفت وا چه حرفا میزنی؟ کجا در گوشه هم پچ پچ میکردیم؟
این دختره رو تا حالا ندیده بودم. خواستم ببینم کیه، چی کار است. خوشگل بود. گفتم نکنه خان هوس تجدید فراش به سرش زده و یه سوگلی جوون آورده واسه خودش. شیرین با طعنه گفت لابد خان سوگلیش رو هم به کار گرفته. برو بگو. یالا برو رد کارت، به این دخترم نزدیک نشو که شر میفته گردنت. بگم چشم و ابروی نازو کرد و از سر جاش بلند شد و رفت سمت نشیمن. گویا اونجا بساط کرده بود. شیرین بازومو سفت گرفت و زیر گوشم گفت حواسم بهت هست محجبین. بعد جور زیر نظر دارمت. بفهمم کاری خلاف وعدمون میکنی میدم دست کمال. منتها این بار نه برای فلک کردن. دور و برو نگاه کرد و لبش آورد نزدیک گوشم و ادامه داد کمال خوب بلد حق زنای چموشین تو رو کف دستشون بذاره. یالا برو این لباس خیسو عوض کن. باید بریم اتاق خانمو تمیز کنیم. چشمی گفتم و عقب رفتم. دویدم تو اتاق و خوب انگشتر نگاه کردم. بوش کردم و بوسیدمش. انگار بوی محمودمو میداد. آخ که با بویدنش قلبم مچاله شد. جایی بین بغضم مخفیش کردم و تصمیم گرفتم هر جور شده به طلا خاتون نزدیک بشم. بیشتر از این نباید معطل میکردم. هر روز دست کردن من یعنی زجر بیشتر محمودم. پس باید هر طور شده بود دست می جنبوندم. به بهونه تمیز کردن اتاق طلا خاتون همراه شیرین راهی اتاقش شدیم. اتاق طلا خاتون بزرگترین و نورگیرترین اتاق عمارت بود. یعنی اینطور حدس می زدم. چندین پنجره قدی داشت با پرده های حریر که نور آفتاب از پشت اون شیشه های رنگیش طرح قشنگی روی قالی انداخته بود. چند صندلی چوب راش با بالشتکای مخمل سبز رنگ، فرش دست بافت ابریشم و چند تابلوی نقاشی شده. دهنم از اون همه تجملات و زرق و برق باز مونده بود. آخه من اتاق نعیم خاتون رو هم دیده بودم. اما اون در برابر اتاق طلا خاتون اتاقی ساده و خالی از هر نوع تجملاتی بود. همراه شیرین مشغول جمع و جور کردن اتاق بودیم و من غرق فکر که چطور به طلا خاتون نزدیک بشم و از زیر زبونش حرف کشم. قدم اول من این بود که باید جوری رفتار می‌کردم انگار که من از نعیمه بیزار بودم. با خودم گفتم اگه بعد محمودو بگم شاید طلا خاتون بهم اعتماد کنه، چون بارها شنیده بودم از نعیم خاتون و محمود هر دو بیزاره. سرم گرم کار بود و تو سرم هزار جور فکر و خیال که طلا خاتون وارد اتاق شد. منو که دید اشاره‌ای به شیرین کرد و گفت برو پی کارت شیرین، من با این زن کار دارم. شیرین که رفت و اشاره طلا خاتون جلو رفتم. روی صندلیش نشسته بود و با غرور نگام میکرد و همونطور که نگام میکرد مشتی پسته از کاسه طلایی رنگ کنارش برداشت و همونطور که دونه دونه میخورد گفت به نعیمه گفته بودی پسرش زنده است، بعد انکار کرده بودی. خب این آدم حرف بزن ببینم چه مرگته. کمی نزدیک شدم بهش. من آدم دروغ گفتن و نقش بازی کردن نبودم. یعنی اصلا بلد نبودم نقش بازی کنم. اما صدق سر محمود خیلی چیزا رو یاد گرفته بودم. دروغ گفتنم یکیش. صدامو پایین آوردم و گفتم خانم جان غلط نکنم نعیم خاتون عقلشو از دست داده. والا من همچین حرفی بهش نزدم. نمیدونم این حرفا رو از کجا در آورده. شایدم مرگ پسرش باعث شده دچار زوال عقل بشه. طلا خاتون با تردید نگام کرد. کمی خودمو جمع و جور کردم و یهو زدم زیر گریه و گفتم والا خانم جان من گول خوردم. گول زبون بازیای محمودو خوردم. اونقدر زیر گوشم حرف زد و در باغ سبز نشونم داد که من احمق خامش شدم. گفت زندگی واسط میسازم که تو خوابم ندیده باشی. اما تهش چی شد؟ فقط 1 ماه زندگی ما خوب بود. یواش یواش بی پولی و کار سنگین بهش فشار آورد. مدام غر میزد. میگفت من خونه خان که بودم دست به هیچ کاری نمیزدم. همش خفتم میداد که تو باعث شدی من به این حال و روز بیفتم. منم راستش پشیمون شده بودم. اما خب راه برگشتی نداشتم. خانم جان من این حرفا رو تا امروز به هیچ کس نزدم. اما به شما میگم. من آبستن شدم. یعنی خودش گفت بچه دارشیم. منم دلمو خوش کردم که اگه بچه دار بشیم دلش گرم زندگی میشه. اما اشتباه میکردم. همین که فهمید آبستنم جوفاشو کرد تو یک کفش که الا و بلا باید بندازیش. اینقدر گریه زاری کردم التماسش کردم ولی مگه رحم و مروت داشت. منو به زور برد پیش یه طبیب مرد و گفت بچه‌شو از بین ببر. به خدا که من تو این چند سال زندگی نداشتم. طلا خاتون با شک گفت اما گفته بودی زندگیت خوب بوده که. آهی کشیدم و گفتم چی میگفتم خانم جان؟ میگفتم قدر عافیت ندونستم و خودمو تو دام پسر نعیم خاتون انداختم. انقدر خفتم داده بودن که دیگه توان گفتن این حرفا رو نداشتم. گفتم بذار فکر کنم زندگی خوبی داشتم.
خیال کنن تونستن جیگرمو بسوزونن، بلکه دلشون آروم بگیره. الانم سر درد و دلم باز شد. وگرنه به شما هم نمیگفتم. طلا خاتون با دقت نگام کرد و با سرخوشی گفت: من میدونستم این مردک نمک به حرومتر از این حرفاست که بتونه زندگی خوبی واسط فراهم کنه. ساده و احمق بودی دختر. اگه زن حاجی شده بودی، الان واسه خودت ارج و قربی داشتی و خانومی میکردی. لب گزیدم و گفتم: نمیتونستم زن حاجی شم. دلم راضی نمیشد زن مردی بشم که هم سن آقام بود. یه جورایی انگار بین بد و بدتر بد و انتخاب کردم تا از دست حاجی خلاص بشم. تازه بین خودمون باشه خانم. باد به گوش نعیم خاتون برسونه، زنده از بینم میبره. و دور و بر رو نگاه کردم و مکسی کردم و گفتم: خود نعیم خاتون میدونستم پسرشون منو میخواد، اما خب دل به دلش نمیدادن. طلا خاتون متعجب نگام کرد و گفت: بهت نمیاد شوهرت مرده باشه؟ پوزخندی زدم و گفتم: باید چی کار میکردم؟ واسه خاطر مردی که زندگی رو به کامم تلخ کرده بود چقدر باید عزاداری میکردم؟ من همون ماهای اول عشق محمودو تو وجودم کشتم. خیلی خوب فهمیدم عشق حرف اول تو زندگی رو نمیزنه. نعیم خانم اونقدر پسرش رو بی مسئولیت بار آورده بود که حتی 2 ماه هم نتونست کار سخت گاراژ رو تحمل کنه. طلا خاتون که انگار با شنیدن این حرفا حسابی کیفش خوب شده بود گفت: حال نعیمه باید دیدنی باشه. از دست دادن پسرش یه طرف، فهمیدن بی‌عرضه بودن بچه‌ش یه طرف. سرمو پایین انداختم و گفتم: ببخشید خانم جان، روم سیاه. این حرفا واسه من گنده تر از دهنمه. اما خب اگه از من میپرسید الان بهترین زمان واسه اینه که نعیم خاتون از چشم خام بندازید. بعد این همه خطا و گناه پسرش و حرفای پرت و پلای خودش میتونید خانه قانع کنید که نعیم خاتون دچار زوال عقل شده. اینجوری یواش یواش از چشم خان میفته. به خودتون که بیاید میبینید اصلا نعیم خاتونی وجود نداره. طلا خاتون که انگار کم کم داشت از من و حرفام خوشش میومد نیشخندی زد. انگار تو هم بدت نمیاد زهر تو به نعیمه بریزی. اخمی کردم و گفتم: چرا بدم بیاد خانم جان؟ تمام زندگی منو پسر این زن نابود کرده. اگه اونقدر زیر گوشم نمیخوند و وسوسم نمیکرد که من الان سر زندگیم با حاجی بودم. امارت نشین شده بودم و واسه خودم با روبیایی داشتم. اما الان چی؟ الان کجام؟ دارم کلفتی میکنم. طلا خاتون اخماشو تو هم کرد و گفت: خیلی خوب. اگه راست میگی باید کمکم کنی. من میخوام نعیم جوری از چشم خان بیفته که ماه به سال نکشیده خان ازش متارکه کنه. میتونی؟ به سختی و با وحشتی که به جونم افتاده بود آب دهنم و قورت دادم و با صدای لرزونی گفتم: من هر کاری شما بگید انجام میدم براتون. چون این شما بودید که نذاشید منو از این عمارت بیرون کنن و آواره بشم. من اگه سرپناهی دارم و یه لقمه نون جلوم، فقط و فقط به خاطر بخشنده بودن شماست. شما بگید چی کار کنم، به روی چشم من همون کارو میکنم. اشاره کرد نزدیک برم. اونقدر رفتم تا درست رسیدم جلوی پاش. نگاهی به سر تا پام انداخت و مچ دستمو سفت گرفت. از درد آخی گفتم. طلا خاتون با نفرت زل زد تو صورتم و گفت: خوب منو نگاه کن دختر جون. من این موها رو تو آسیاب سفید نکردم که بخوام از تو یه الف بچه رکب بخورم. نزدیک به 30 و اندی ساله زن خانم. بانوی اول این عمارتم. اندازه ی موهای سرت آدم دیدم. اونقدر تجربه دارم که از زن ساده ای عین تو رو دست نخورم. من احمقی که فکر می‌کردم تونستم طلا خاتون رو رام خودم کنم، ترسیده گفتم: چه رو دستی خانم جان؟ من هرچی گفتم صادقانه بوده. اگه به من اطمینان نداریدم مشکلی نیست. من که چیزی ازتون نمیخوام. همین که یه گوشه از این عمارت زندگی کنم و سقفی بالا سرم باشه واسم بسه. حالم داد عقب. به سختی خودم رو نگه داشتم که نیفتم و با ترس نگاش کردم. طلا خاتون کمی فکر کرد و گفتی محمود مرده دیگه، درسته؟ سری به نشونه یه بله تکون دادم. اونقدر احمق بودم که به همین راحتی خودم رو لو داده بودم. همش هم تقصیر بیگم بود که با پیغامی که آورده بود هول انداخت به دل من. منم به ناشیانه ترین شکل ممکن میخواستم به طلا خاتون نزدیک بشم. وگرنه به این زودیا جرئت نداشتم و نمیخواستم بهش نزدیک بشم. طلا خاتون لباشو غنچه کرد و گفت: خیلی خوب. پس تو الان یه زن بیوه به حساب میای. و از جا بلند شد و اومد نزدیکم. چرخی دورم زد و گفت: یه زن بیوه یکم سن و سال که از قضا بر رویم داره. اینو گفت و مقابلم ایستاد و با سرخوشی گفت: اینو میدونی که خوبیت نداره زن بیوه بدون شوهر بمونه. چشم هر مرد و نامردی به یه زنی عین توئه. پس حالا که شوهرت مرده و حاجی و خانوادت هم تو رو نمیخوان، نمیشه تا ابد بمونی تو این عمارت و کلفتی کنی که.
واسه همین من یه فکری دارم واسط. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.